یک شاخ گل، برنامه شماره 427. در این برنامه قوامی با همکاری همایون خرم، رضا ورزنده و جهانگیر ملک گوشه‌هایی از دستگاه شور را به سمع می‌رسانند. اشعار متن برنامه از سعدی، حافظ، مظاهر مصفا. غزل آواز از سعدی. گوینده روشنک. مگر نسیم سحر بوی زلف یار من است که راحت دل رنجور بیقرار من است. به خواب در نرود چشم بخت من همه عمر، گرش به خواب ببینم که در کنار من است. حقیقت آن که نه در خورد اوست جان عزیز، ولی در خور امکان و اقتدار من است. رضای دوست مقدم بر اختیار من است. درون خلوت ما غیر در نمی گنجد، درون خلوت ما غیر در نمی گنجد. برو که هر که نیار من است بار من است. ستمگرا دل سعدی بسوخت در طلبت، دلت نسوخت که مسکین امیدوار من است. میخواه و گل افشان کن، از دهر چه می جویی؟ این گفت سحرگه گل، بلبل تو چه می گویی؟ شمشاد خرامان کن، آهنگ گلستان کن، تا سرو بیاموزد از قد تو دلجویی.
غنچه خندانت دولت به که خواهد داد؟ ای شاخ گل رعنا از بهر که می رویی؟ چون شمع نکورویی در رهگذر باده، طرف هنری بربند از شمع نکوخویی. تو آندگی که دل از صحبت تو برگیرد. تو آندگی که دل از صحبت تو برگیرد، وگر ملول شدی صاحبی دگر گیرد.
اگر به خشم برانی طریق رفتن نیست، کجا روم کجا روم که یار از تو خوب‌تر گیرم محبوب من. به
اگر بزنی بی دریغ و برگردی روی باز کنی دوستی ز سر گیرن هلاکن است به نزدیک حال بار مراد اگرچه کار بزرگ مختصر گیرم
تو بلبلم هوس ناله های زارایت
هزار سال دگر گر چنین بهار آید چو عمر خوش نفسی گر گذر کنی بر من مرا همان نفس از عمر در شمار آید مرا چو آرزوی روی آن نگار آید چو بلبلم هوس ناله های زار آید
که هر جعدش صد نافه چین ارزد، خوش بودی اگر بودی بوییش ز خوشخویی. هر مرغ به دستانی در گلشن شاه آمد، بلبل به نواسازی حافظ به غزلگویی.
ادا کنم. صنما به من نگهی بکن، نگهی به خاک رهی بکن، نکنی همیشه گهی بکن که تو را همیشه دعا کنم. این بود شاخ گل شماره 427.